یه توییت من دیدم چند وقت پیش، خیلی جالب بود. توییت این بود که اینجا میبینید میگفتش که آره ما خانواده و مذهبی هستیم، چرا همش باید دیگران احترام ما رو نگه دارن؟ کاش میشد یه دفعه‌ای ما به احترام اونا مثلا یه طور دیگه لباس بپوشیم. من علی بندری هستم و این کانال یوتیوب بی پلاسه. توی این ویدیو یه پدیده‌ای رو توضیح میدم که از کتاب پوست دربازی نسیم طالب یاد گرفتم و از وقتی یادش گرفتم مدام نمونه‌هاش میاد جلوی چشمم و واسه خیلی چیزا یه توضیح قابل قبولی بهم میده. قاعده اقلیت متعصب. مغز حرف ساده است ولی مثالاش لازمه که بفهمیم دقیقاً یعنی چی، چون استفاده های بزرگ و مهمی میشه ازش کرد. مغز حرف ولی چیه؟ نسیم طالب میگه که یک اقلیت 3-4% در یک جامعه میتونن خواسته خودشون رو به همه تحمیل کنن اگر به اندازه کافی سختگیر باشن. یعنی یه طوری میشه که شما از بیرون که نگاه میکنی فکر میکنی که اکثریت این جامعه لابد همینو میخوان، در حالی که نه، اکثریت اینو نمیخوان. اونایی که اینو میخوان اقلیتن، اقلیت بسیار کوچیکی هم هستن ولی اقلیت بسیار سفت و سختی هستن. چرا اینطوریه؟ چون جامعه یه سیستم کامپلکسه، پیچیده است و سیستم پیچیده چیزی نیست که شما با مطالعه و فهمیدن اجزایش بتونی سر ازش در بیاری. طالب مورچه رو مثال میزنه، میگه شما نمیتونی یه مورچه رو خیلی خوب و دقیق بری مطالعه کنی بعد رفتارش رو تعمیم بدی تا بفهمی که گله مورچه ها چطوری کار میکنن، چطور رفتار میکنن. شما رفتار کلونی مورچه ها رو فقط و فقط با مطالعه رفتار کلونی مورچه ها میتونی بفهمی. رابطه و تعامل مورچه ها با هم دیگه از این که خود یه مورچه اون گوشه تنها داره چه کار میکنه خیلی مهمتره. جامعه هم همینه. طالب استفاده‌ای که میکنه میگه که برای اینکه یه جامعه‌ای درست کار کنه لازم نیست همه اجزایش درست کار کنن، همه مردم درست کار کنن. یه اقلیتیه که پوست دربازی داشته باشن، سختگیر باشن، شجاعت داشته باشن، متعصب باشن روی یک چیزایی، میتونن اراده خودشون رو تحمیل کنن به بقیه. ما نمونه های اینو بیشتر با پیامدهای منفی دیدیم ولی طالب میگه تجربه های مثبت هم ازش هست. بعد مثال برای این که بخواد بزنه که ما ببینیم این پدیده چطور کار میکنه، مثال دم دستی که میزنه خوراکی‌های حلال در کشورهای غربی. خوراکی‌های حلال برای مسلمان‌ها یا کوشر برای یهودی‌ها. مسلمون مقید گوشتی که حلال نباشه رو نمیخوره دیگه. یهودی که مقید باشه نوشیدنی اگه کوشر نباشه نمیخوره. حتی لیموناد مثلا کوشر نباشه ممکنه نخوره. چند درصد مردم آمریکا، جامعه آمریکا هستن که مقید هستن به این که مثلا لیمونادی که دارن میخورن کوشر باشه؟ خیلی کم، زیر 0.5%. ولی طالب میگه تقریبا همه لیمونادا تو آمریکا کوشرن. چرا؟ چون اونی که براش مهم نیست حلال باشه میخوره، حلال هم نباشه میخوره. اونی که براش مهم نیست کوشر باشه میخوره، کوشر هم نباشه نمیخوره. ولی اونی که براش مهمه کوشر باشه میخوره و کوشر نباشه قطعا نمیخوره. حلال و کوشر البته برابر نیستن اما ما اینجا داریم به جای هم استفادهشون میکنیم. بر همین میاد تولید کننده همشو کوشر میزنه. اینطوری دیگه لازم نیست جدا کنه، تولید جدا کنه، لیبل جدا بسازه، جدا لیبل بزنه، جدا کنترل کنه، تو سوپرمارکت جدا بچینه. همه رو کوشر میکنه، همه رو یه دست میکنه، خیالش راحت، هیچ کی هم شاکی نمیشه، همه هم میخورن. مثال دیگرش حساسیت به چیزهای مختلفه. اونی که بادوم زمینی حساسیت نداره براش مهم نیست که بستنی توش بادوم زمینی داره یا نداره، داشته باشه میخوره، نداشته باشه هم میخوره. اما اونی که حساسیت داره دقیقاً میره برچسب رو میخونه و اگه داشته باشه میذارتش کنار. این در اسکیل بزرگ باعث میشه که مثلا مدرسه ها بگن که اصلا تو مدرسه ما بادوم زمینی ممنوعه که کار راحت تر بشه دیگه، ریسکی وجود نداشته باشه تو مدرسه دیگه. این البته نکته حاشیه‌ای خیلی مهمی هم داره. یه وقتایی نتیجه ناخواسته میدونید چی میشه؟ این میشه که چون آدما و مخصوصا بچه‌ها هی کمتر و کمتر در معرض بادوم زمینی قرار میگیرن، کم کم اصلا آلرژی، حساسیت به بادوم زمینی در جامعه زیاد میشه. این حالا یه موضوع دیگریه که باشه واسه یه جای دیگری. اینجا همین مفهوم اقلیت متعصب رو بفهمیم. یا مثال دیگه‌اش که واسه ما ملموس‌تره همین چیزی که تو این توییت بود.
2 نفر مثلا میخوان ازدواج کنن 4 تا خانواده درگیرن دیگه، 2 نفر از این ور 2 نفر از اون ور. فرض کنید از این 4 تا 3 تاشون هستن که مذهبی نیستن، یکیشون هست که مذهبیه. احتمالاً عروسیشون چه شکلی میشه؟ مذهبیان که باید به احترام غیر مذهبی‌ها مدل اونا رو بپذیرن، یا اینکه اونا باید به احترام عقاید اینا مثلا با حجاب باشن؟ اینجاست که باعث شد من اون توییتر رو با این قاعده اقلیت متعصب بهش نگاه کنم. البته این جزئیاتی داره، شرایطی داره، مهمه که این اقلیت چطوری توزیع شده، مهمه که رعایت کردن این هزینه رو میبره بالا یا نه. مثلا اگه تولید گوشت حلال گرونتر باشه خب همینجا پر گوشت حلال نمیشه، اما در بریتانیایی که 3 یا 4% واقعا بیشتر مسلمون نیستن، بخش بزرگی از گوشت حلاله. گوشت وارداتی از نیوزیلند 70% میگه حلاله. و تازه این در مورد حلال بودنه که واقعا ممکنه یک جمعیتی در اروپا و آمریکا نسبت بهش حساسیت داشته باشن، یعنی براشون مهم باشه که مثلا غذای مسلمونی نخورن چون مسلمونا خوششون نمیاد. اما شما همین عینک رو بردار، اینطوری به مواد غذایی ارگانیک نگاه کن. این کاری که بکنی متوجه میشی که یکی از دلایلی که قفسه غذاهای ارگانیک تو فروشگاه‌ها هی بزرگتر و بزرگتر میشه اینه. چون شما فکر کنی مهمونی بزرگی میخوای بگیری، حدس میزنی یه تعدادی از مهمونا براشون مهم باشه که غذا ارگانیک باشه. خب فرم که نمیفرستی قبلش بپرسی یکی یکی که چیکار میکنی؟ میگی خب اونی که براش مهمه اگر بدون ارگانیک نیست نمیخوره، اما اونی که براش مهم نیست خب هر چی باشه میخوره، باشه میخوره، نباشه هم نمیخوره. اختلاف قیمت اگه زیاد نباشه شما کلا همه منو رو ارگانیک میکنی، خیال خودت هم راحت میکنی. یا مثلا یه مثال دیگه، شما 4 نفرین تو خونه، دختر نوجوان خونه میگه که من گیاهخوارم. کسایی که تو خونه غذا درست میکنن از حالا به بعد یه انتخاب دارن، یا باید این دردسر رو بردارن که همیشه 2 جور غذا درست کنن، یا اینکه کم کم سلیقه‌شون متأثر بشه از سلیقه اون نفر دیگه‌ای که گفته بوده گیاهخوارم. برای همین خانواده میره به سمتی که بیشتر روزا گوشت نمیخوره، بعد خریدش کم میشه. بعد کم کم وقتی چند تا خونه اینطوری بشن، سوپرمارکت قفسه هاشو، بارشو، خریدشو تنظیم میکنه، کرفس و عدس بیشتر میاره، گوشت کمتر میاره. چرا؟ چون اونی که گیاهخواره اگه غذا گوشت داشته باشه نمیخوره، آدما هم نمیخوان هر روز 2 جور غذا درست کنن، و بالاخره اونی هم که گیاهخوار نیست عموما گوشت باشه میخوره، نباشه هم نمیخوره دیگه. اینو که بدونیم حواسمون یه خورده جمع‌تر میشه. اگه دفعه بعد رفتیم توی جلسه دیدیم همه دارن انگلیسی حرف میزنن، 16 نفر آدم، سریع نتیجه نمیگیریم که خب لابد اکثریت زبانشون انگلیسیه، چون اینطوری نیست. ممکنه که قاعده اقلیت متعصب در کار باشه. ممکنه اینجا اتفاقا هیچ کس زبانش انگلیسی نباشه. ممکنه از این 16 نفر 15 نفر نروژی بلد باشن، 1 نفر باشه که نروژی بلد نباشه، ولی همشون انگلیسی رو بلد باشن. اون وقت توی یه جمع 16 نفره‌ای که هیچ کس انگلیسی زبان نیست، شما میبینی به انگلیسی دارن صحبت میکنن. زبان جلسه رو اکثریت حضار تعیین نمیکنه، یه اقلیتی تعیین میکنه که موضوع براش خیلی مهمه. اینجا اون چیزی که مهمه اینه که همه بفهمن. انگلیسی رو همه تا یه حدی میفهمن، تا یه حدی میتونن. نروژی اگه باشه 1 نفر هیچی نمیفهمه، پس همه میریم سر انگلیسی. از این قاعده طالب استفاده میکنه، پدیده‌های بزرگی رو در جامعه توضیح میده. این که در سیستم‌های پیچیده یک نامتقارنی‌هایی میتونن یه تغییرات پردوام و دائمی درست کنن. نامتقارنی مثل چی؟ عدم تقارن مثل چی؟ مثل همین قاعده اقلیت متعصب. بعد اینو طالب میگیره میرسه اونجایی که میگه که اونی که جامعه رو رشد اقتصادی و اخلاقی میده این نیست که اکثریتش در یه چیزی به اجماع برسن. خیلی وقتای اقلیت کوچیکی هن که این کارو میکنن در اثر یک شرایط نامتقارنی، و شرایط نامتقارن تقریبا در همه چیز و همه جا پیدا میشه. یه دونه از این نامتقارن بودن هایی که به قول نسیم طالب مادر همه عدم تقارن ها هم هست، همین قاعده اقلیت متعصبه. تقارن تعادل اکثریت و اقلیت رو به هم میزنه. شما خیال میکنی اکثریت باید زورش زیاد باشه، ولی نه، اقلیت بسیار کوچیکی بسیار مؤثرتر میشه. من علی بندری هستم، این کانال یوتیوب بی پلاسه. اگر دوست دارید با هم از این چیزا یاد بگیریم، سابسکرایب حتما بکنید که چیزی رو از دست ندین.